حالا چجوری به یک مرمر اپروچ کنیم؟ برای بررسی مرمر، برای اینکه مطمئن بشیم چیزی رو از قلم ننداختیم و تمام ابعاد اون رو بررسی کردیم، باید به صورت کاملا منظم و سیستماتیک به اون اپروچ بکنیم. به همین خاطر از کلمه اسکریپت استفاده میکنیم. اس نشانگر سایت یا لوکیشنه. همونجور که میدونید هر سوف و مرمر در یک قسمت از قفسه سینه بهتر شنیده میشه. ابتدا با هم این فضاها رو بررسی میکنیم. کانونهای فیزیکال اگزم و شنیدن مرمرها روی قفسه سینه به این شکله. فضای بین دنده‌ای دوم سمت راست رو بهش میگیم آورتیک ایریا یا کانون آورت. در اینجا اختلالات و سوفل‌های ناشی از دریچه آورت بهتر شنیده میشه. فضای بین دنده‌ای دوم سمت چپ رو میگیم پولموناری ایریا یا کانون دریچه پولمونر و اختلالات دریچه پولمونر در این فضا بهتر شنیده میشه. در اطراف جناق سینه دو تا فضا داریم، فضای پارااسترنال چپ و فضای پارااسترنال راست که معمولا لفت استرنال بوردر بهترین محل برای شنیدن اختلالات دریچه تریکاسپیده. کانون بعدی فضای بین دنده‌ای پنجم سمت چپ هست در خط مید کلاویکولار که ما به اون میگیم ایپکس یا کانون دریچه میترال که بهترین محل برای شنیدن اختلالات دریچه میترال هست. یک فضای دیگه داریم که در پایین لفت استرنال بوردر قرار میگیره، یعنی اینجا که به اون میگیم لفت لوور استرنال بوردر یا ارب ایریا که این ارب ایریا هم منطقه مناسب برای شنیدن سوفل‌های ناشی از دریچه تریکاسپیده. کانون بعدی فضای زایفوئید یا اپیگاستریک هست که محل مناسبی برای شنیدن سوفل‌های دریچه تریکاسپیده. و کانون آخر فضای سوپرا استرنال ناچ هست که دقیقاً بالای استرنوم قرار گرفته. مرمرهای قلبی مشخصات و کاراکتر متفاوتی دارند. اولی کرشندو هست، یعنی حالت افزایش یابنده، یعنی هر چقدر که جلوتر میریم سوفل مرمر بلندتر میشه. دومی دکرشندو هست، یعنی حالت نزولی. مثل بیماری که آورتیک ریگورجیتیشن دارد. بعدی کرشندو دکرشندو هست. یعنی سوفل ابتدا حالت بالا رونده داره و بعد به پیک میرسه و بعد حالت پایین رونده داره، مثل بیماری که آورتیک استنوسیس داره. گروه بعدی سوفل هایی هستن که صدای رامبلینگ ایجاد میکنن. رامبلینگ یعنی غرش کردن، مثل بیمارانی که میترال استنوسیس دارن. ویژگی بعدی سوفل هایی هستن که صدای بلوینگ ایجاد میکنن. بلوینگ یعنی وزیدن، مثل صدای باد. سوفل هایی مثل آورتیک ریگورجیتیشن صدای بلوینگ ایجاد میکنن. بعضی سوفل ها صدای هارش دارن، یعنی خیلی کورس و خشنه، مثل سوفل آورتیک استنوسیس. آر بیانگر ریدییشن هست، یعنی سوفل های قلبی ممکنه در قفسه سینه شنیده بشن ولی به بعضی قسمت های دیگه ریدییت کنن یا انتشار پیدا بکنن. مثلا سوفل بیماری که ناشی از آورتیک استنوسیس به گردن میزنه. سوفل ناشی از میترال ریگورجیتیشن ممکنه به زیر بغل، آگزیلا و یا پشت بزنه. و یا سوفل ناشی از تریکاسپید ریگورجیتیشن ممکنه در ناحیه زایفوئید اونجا ریدییت بکنه. آی بیانگر اینتنسیتی هست یا شدت مرمر. شدت و اینتنسیتی یک مرمر به عوامل مختلفی بستگی داره، ولی مهمترین فاکتور اختلاف گرادیانت یا پرشر گرادیانت بین دو تا حفره است و هر چقدر این اختلاف بیشتر باشه سوفلی که ما میشنویم بلندتر خواهد بود. مثلا در بیماری که VSD داره
دیفکت در سپتوم بین بطنیه. بنابراین سوفلی که ایجاد میشه بین بطن چپ و بطن راسته و از اونجایی که VSD یک سوفل سیستولیکه، وقتی که بطنها منقبض میشن در زمان سیستول فشار بطن چپ 120 میلیمتر جیوه و فشار بطن راست 20 میلیمتر جیوه و همین باعث میشه که خون با فشار از بطن چپ وارد بطن راست بشه و چون میزان گرادیان زیاده سوفل VSD خیلی بلند شنیده میشه و اینتنسیتی زیادی داره. ولی در بیماری که میترال استنوسیس داره، یعنی دریچه میترال تنگه، گرادیانت بین دهلیز چپ و بطن چپه. در زمان دیاستول فشار بطن چپ حدود 0 تا 5 میلیمتر جیوه است و فشار دهلیز چپ در بیماری که تنگی دریچه میترال داره بسته به شدتش متغیره، ولی معمولا بالاتر از 10 میلیمتر جیوه است. بنابراین سوفلی هم که برای ما ایجاد میکنه شدتش خیلی کمتره و به همین خاطر سوفل ناشی از میترال استنوسیس اینتنسیتی خیلی پایینی داره و به زحمت شنیده میشه. یک سری عوامل دیگه هم هستن که روی اینتنسیتی و شدت سوفل ها تاثیر دارن، مثل فاصله تا قفسه سینه. هر چقدر که قلب به قفسه سینه نزدیکتر باشد سوفل مرمر بلندتر شنیده میشه و همین خاطر اگه بیمار به سمت جلو خم بشه و یا در حالت خوابیده به پهلو یعنی لفت لترال دکوبیتوس قرار بگیره، چون قلب به قفسه سینه نزدیکتر میشه صدای مرمر بلندتر شنیده میشه. عامل بعدی بلاد فلوه. هر چقدر که جریان خون بیشتر باشه صدای مرمر بلندتره. مثلا در بیمارانی که هایپرداینامیک استیت دارن، مثل پرگننسی، مثل تایروتوکسیکوسیس و یا آنمیا، سوفل ها معمولا بلندتر شنیده میشه. عامل بعدی پوزیشن بیمار و مانورهایی که انجام میدیم، مثلا سوفل ناشی از آورتیک ریگورجیتیشن به دنبال نشستن و چمپاته زدن و یا مشت کردن دستها به دلیل اینکه افترلود رو میبره بالا تشدید میشه. و فاکتور آخر هم شدت اون تنگیه که هر چقدر بیشتر باشه گرادیانت بین دو تا قسمت و دو تا چمبر بیشتر میشه، بنابراین سوفل و مرمر بلندتر شنیده میشه. سیستمی که برای گریدینگ اینتنسیتی مرمرها وجود داره در سوفل‌های سیستولیک و دیاستولیک با هم متفاوته. سیستولیک مرمرها بر اساس لوین اسکور به 6 گرید تقسیم میشن. در گرید 1 صدای مرمر فینته و به سختی شنیده میشه و باید چند ثانیه صبر بکنیم و دنبالش بگردیم تا بتونیم اون رو بشنویم. در گرید 2 باز هم شدت سوفل ضعیفه، فینت هست، ولی بلافاصله میتونیم اون رو بشنویم. در گرید 3 شدت و اینتنسیتی سوفل مودریتلی لود هست. در استیج 4 شدت مرمر لود هست و همراه است با تریل. تریل چیه؟ تریل اون لرزشیه که ناشی از مرمر از روی قفسه سینه ما احساس میکنیم. یعنی اگر شما دستتون رو روی قفسه سینه بگذارید به دلیل توربولنسی ناشی از مرمر اون لرزش رو به صورت واضح احساس میکنید. فرق تریل با هیو چیه؟ هیو یا لیفت یعنی بلند کردن، یعنی لگد زدن. یعنی وقتی که شما دستتون رو روی قفسه سینه میزنید به خاطر اون ابنورمالیتی هایی که توی قلب وجود داره دست شما بلند میشه و مثل اینه که از درون یه چیزی داره بهش لگد میزنه. در حالی که تریل یعنی لرزش، مثل این میمونه که شما یک شلنگ آب رو از وسط خم بکنید. هر چقدر که بیشتر خم بکنید شدت تنگی بیشتر میشه، توربولنسی جریان آب افزایش پیدا میکنه و اون تریلی که زیر دستانتون احساس میکنید بیشتر خواهد بود. گرید 5 شدت مرمر وری لود هست. یعنی علاوه بر اینکه تریل وجود داره برای شنیدن مرمر نیاز نیست که گوشی پزشکی رو به صورت کامل روی قفسه سینه قرار بدید و حتی اگه اون رو به صورت عمود یعنی فقط لبه گوشی پزشکی هم روی پوست قرار بگیره باز هم مرمر شنیده میشه. و نهایتا در گرید 6 که شدیدترین حالته صدای مرمر وری لود هست همراه با تریل و برای شنیدنش نیاز به گوشی پزشکی هم ندارید. یعنی شما حتی اگه گوشی رو بدونی که بخواید به پوست بچسبونید با فاصله از قفسه سینه نگه دارید باز هم صدای مرمر رو میشنوید. مرمرهای دیاستولیک شدت کمتری دارن و همین خاطر به 4 گرید تقسیم میشن. در گرید 1 به سختی قابل شنیدن هستن، در گرید 2 قابل شنیدن هستن ولی سافته، در گرید 3 به راحتی قابل شنیدن هستن و نهایتا در گرید 4 که بالاترین اینتنسیتی مرمر رو داریم صدای مرمر لود هست. حرف بعدی در واژه اسکریپت پی هست. پی نماینگر پیچ یا فریکونسیه.
همه مرمرهای قلبی های پیچ هستن الا دو مورد، میترال استنوسیس و تریکاسپید استنوسیس. و در مورد صداهای قلبی هم گفتیم که همه صداهای قلبی های پیچ هستن به غیر از دو مورد، S3 و S4. بنابراین میتونیم بگیم که از بین صداهای قلبی و مرمرهای قلبی همگی های پیچ هستن به غیر از این چهار مورد، S3، S4، میترال استنوسیس و تریکاسپید استنوسیس. حرف بعدی در واژه اسکریپت T هست. T بیانگر تایمینگه. کاردیاک مرمرها از نظر تایمینگ به سه گروه تقسیم میشن: سیستولیک مرمر، دیاستولیک مرمر و کانتینیوس مرمر. سلام، دکتر حبیبی هستم و در این ویدیو قصد دارم که صوفی‌های قلبی رو به زبان ساده و قابل فهم توضیح بدم. پس با من همراه باشید. کاردیاک سایکل دو تا فاز اصلی داره، فاز سیستول و فاز دیاستول. در فاز سیستول بطن‌ها منقبض میشن و خون وارد آئورت و پولمونر میشه. در فاز دیاستول دریچه‌های میترال و تریکاسپید باز میشن و خون از دهلیزها وارد بطن میشه. اگر که مرمر فقط در فاز سیستول باشه میشه سیستولیک مرمر، اگر فقط در فاز دیاستول باشه میشه دیاستولیک مرمر، و اگر مرمر هم در سیستول و هم در دیاستول شنیده بشه بهش میگیم کانتینیوس مرمر. سیستولیک مرمرها سوفل‌ها و مرمرهایی هستند که در زمان سیستول بطنی اتفاق می‌افتند. در زمان سیستول دریچه میترال و دریچه تریکاسپید بسته هستند، ولی دریچه آئورت و دریچه پولمونر باز هستند. در حالت عادی چون گرادیانتی بین قبل و بعد از دریچه ها وجود نداره، بنابراین جریان خون توربولنت نمیشه و به همین خاطر سوفل و مرمری هم شنیده نمیشه. ولی اگر که تنگی دریچه آئورت رو داشته باشیم و یا تنگی دریچه پولمونر، باعث میشه که قبل از دریچه و بعد از دریچه اختلاف گرادیانت یا پرشر گرادیانت داشته باشیم و همین منجر میشه که وقتی جریان خون از دریچه رد میشه از اون حالت لامینار خارج بشه و توربولنت بشه و همونجوری که گفتیم جریان خون توربولنت هست که صدا ایجاد میکنه و این صدا رو ما با گوشی پزشکی به صورت مرمر میتونیم بشنویم. بنابراین جریان خون توربولنت و سوفل ناشی از تنگی دریچه آئورت و تنگی دریچه پولمونر هر دوتاشون در فاز سیستول شنیده میشه. در فاز سیستول همونجور که گفتیم دریچه های میترال و تریکاسپید توقع داریم که بسته باشه، اما اگر که نارسایی این دریچه ها وجود داشته باشه، وقتی که بطن چپ منقبض میشه مقداری از خون وارد دهلیزها میشه، چون در زمان سیستول بین بطن‌ها و دهلیز گرادیانت وجود داره. در زمان سیستول فشار خون بطن چپ 120 میلیمتر جیوه است و فشار دهلیز چپ کمتر از 10 میلیمتر جیوه. بنابراین اگر بین این دو تا حفره یک ارتباط وجود داشته باشه، به دلیل پرشر گرادیانتی که وجود داره جریان خون کاملا توربولنت میشه و صدای مرمر شدیدی رو ایجاد میکنه. فشار بطن راست در زمان سیستول هم حدود 20 میلیمتر جیوه و فشار دهلیز راست کمتر از 5 میلیمتر جیوه است. به همین خاطر میترال ریگورجیتیشن و تریکاسپید ریگورجیتیشن هم منجر به سیستولیک مرمر میشن. بیماری بعدی که سوفلش توی سیستول شنیده میشه VSD هست یا ونتریکولار سپتال دیفکت. در این بیماران دیواره بین بطن چپ و راست یک دیفکت و نقص وجود داره، به همین خاطر منجر میشه در زمان سیستول خون از بطن چپ وارد بطن راست بشه، چون در زمان سیستول فشار توی بطن چپ 120 میلیمتر جیوه و در بطن راست 20 میلیمتر جیوه است و چون پرشر گرادیانتمون خیلی بالا هست، سوفل ناشی از VSD مرمر خیلی شدید و های اینتنسیتی خواهد بود. چرا در زمان دیاستول سوفل VSD رو نمیشنویم؟ چون در زمان دیاستول فشار بطن چپ 0 میلیمتر جیوه است و فشار بطن راست هم 0 میلیمتر جیوه. عملاً گرادیانتی بین بطن چپ و بطن راست در زمان دیاستول وجود نداره. بنابراین سوفل‌های سیستولیک، آئورتیک استنوسیس، پولموناری استنوسیس، میترال ریگورجیتیشن، تریکاسپید ریگورجیتیشن و VSD هستند که در فاصله بین S1 و S2 که سیستول رو شامل میشن شنیده میشن. اگر تا اینجای ویدیو براتون مفید بوده لطفاً لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بگذارید. و اگه میخواید ویدیوهای بعدی من رو از دست ندید لطفاً سابسکرایب کنید. اما سوفل‌های دیاستولیک، در زمان دیاستول چه اتفاقی میفته؟ در زمان دیاستول دریچه میترال و دریچه تریکاسپید باز هستند، ولی دریچه آئورت و دریچه پولمونر کاملا بسته هستند و همین خاطر خون از دهلیزها وارد بطنها میشه. در افراد نرمال بین دهلیزها و بطنها در ابتدای دیاستول گرادیانت و اختلاف فشاری وجود نداره.
تنگی دریچه میترال که بهش میگیم میترال استنوسیس منجر میشه که فشار توی دهلیزها بره بالا، معمولا بیشتر از 15 میلیمتر جیوه و فشار دیاستول در بطنها کمتر از 5 میلیمتر جیوه است. یعنی بین دهلیز و بطن یک پرشر گرادیانت وجود داره و همین پرشر گرادیانت باعث میشه که جریان خونی که قراره از دهلیز چپ وارد بطن چپ بشه حالت توربولانت پیدا بکنه و این توربولانسی که منجر به ایجاد صدا و یا مرمر میشه. بنابراین بیماری‌های دریچه‌ای که منجر به دیاستولیک مرمر میشه شامل میترال استنوسیس و تریکاسپید استنوسیس هست. در زمان دیاستول دریچه آئورت و پولمونر بسته هست، بنابراین ارتباطی بین آئورت و فضای بطنها وجود نداره. ولی در بیمارانی که نارسایی دریچه آئورت و پولمونر داشته باشن باعث میشه که در زمان دیاستول خون از آئورت وارد بطن چپ و از پولمونر وارد بطن راست بشه. در زمان دیاستول فشار خون آئورت حدود 80 میلیمتر جیوه است و فشار بطن چپ کمتر از 5 میلیمتر جیوه است. یک پرشر گرادیانتی وجود داره بین 80 و 5. به همین خاطر منجر میشه که جریان خونی که از آئورت وارد بطن چپ میشه حالت توربولانت پیدا بکنه و همین توربولانسی منجر به ایجاد شنیده شدن مرمر میشه. پس بنابراین بیماری بعدی که منجر به دیاستولیک مرمر میشه آئورتیک ریگورجیتیشن یا آئورتیک اینسافیشنسیه. فشار دیاستول شریان پولمونر حدود 10 تا 15 میلیمتر جیوه و فشار دیاستول بطن راست کمتر از 5 میلیمتر جیوه است. در بیماری که پولمونر اینسافیشنسی یا ریگورجیتیشن داره خون از رگ پولمونر در دیاستول وارد بطن راست میشه و منجر به ایجاد جریان خون توربولنت و به دنبال اون شنیده شدن صدای پولموناری ریگورجیتیشن میشه. بنابراین فاز دیاستول بعد از بسته شدن دریچه آئورت و پولمونر یعنی شنیده شدن S2 اتفاق میفته تا اسوان بعدی. فاصله بین S2 تا اسوان رو میگیم فاز دیاستول و سوفل‌ها و مرمرهای دیاستولیک هم در این فضا شنیده میشن. و اما گروه آخر کانتینیوس مرمرها هستند و سوفل‌هایی هستند که هم در سیستول و هم در دیاستول شنیده میشن. علتش هم اینه که هم در سیستول و هم در دیاستول پرشر گرادیانت وجود داره بین دو تا چمبر. اولین بیماری که منجر به کانتینیوس مرمر میشه PDA هست یا پیتنت داکتوس آرتریوسوس. در این بیماران یک ارتباط شریانی وجود داره بین آئورت و شریان پولمونر، یعنی این دو تا به هم راه دارن و همین امر منجر میشه که خون از آئورت وارد پولمونر بشه، چون فشار خون آئورت 120 به 80 میلیمتر جیوه و فشار خون پولمونر 20 به 10 میلیمتر جیوه است. بنابراین همونجور که مشخصه هم در سیستول و هم در دیاستول پرشر گرادیانت وجود داره و به همین دلیل سوفل ناشی از PDA یا پیتنت داکتیل آرتریوسوس کانتینیوس مرمر هست. سایر بیماری هایی که منجر به شنیده شدن کانتینیوس مرمر میشه شامل اینا هستن: راپچر آف سینوس آف والسالوا، برانچ آرتری استنوسیس و AV فیستولا. بنابراین کاردیاک مرمرها از نظر تایمینگ به 3 گروه تقسیم میشن: سیستولیک مرمر، دیاستولیک مرمر و کانتینیوس مرمر.